بسم الله الرحمن الرحیم. قیامت نامه. اسرار واژگون سالاری بشر. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. آنکه بدی کرد واژگون شد. سوره نمل، صفحه 52. 435. ایمان و روح سرآغاز سیر الله است و این سیر و حرکت به سوی خدا کل راه خلق جدید و کارگاه آن است تا کمال انسان و مقام خلیفت اللهی. ولی متاسفانه اکثر آدمها به محض ایمان آوردن و دریافت روحی به بازار خودفروشی می روند و راکد و خودپرست می شوند و حتی از فعالیت‌های دنیوی و سابق خود هم دست می‌کشند و بهشت پرستی پیشه می‌کنند. 436. باید دانست که انسان‌های صاحب روح همان انسان‌های صاحب ولایت حق هستند در درجات درک و دریافت روح، و این یعنی آنکه انسان‌های صاحب محبت هستند. پس بدان که محبت چه گوهر کمیابی است که جز در اولیای الهی نباید جستجویش کرد و انتظارش را داشت. 437. به بیان دیگر، نزول یا دریافت روح از آسمان و یا از امام همان نزول و دریافت گوهری از محبت حق است. و لذا مؤمنان حقیقی همان محبان هستند، یعنی دوستداران مردم و نه مردم خاران و مردم پرستان. 438. نزول ماه نزول عشق خدا به خلق است در دل و جان یکی از اولیایش، و این همان نزول روح است. پس انسانی لایق و مستحق روح خداست که درد دل و دین و محبت داشته باشد و برای محبت محنت‌ها و منت‌ها کشیده باشد، نه برای سلطه و به بند کشیدن دیگران. 439. پس اگر محمد مصطفی صلی الله لایق عالی ترین روح خدا شد و مظهر رحمت مطلقش بر خلق گردید و جامع اسماء و کلمات الله شد و شهر علم حق گردید، اجر مردم دوستی و خون دلی بود که برای سعادت مردم می‌خورد. 440. آیا به راستی بین یک زناشویی رسمی و سراسر دروغ و شقاوت و نفرت و عداوت و انتقام و شکنجه تا دم مرگ و روابط نامشروع دوست دختر دوست پسری که به تدریج دختر را تبدیل به یک روسپی محترمه می سازد، کدام خوب و کدام بد است؟ و یا کدام بد و کدام بدتر است؟ در برای حکمی که علمای اخلاق و شرع صادر می کنند، جامعه بشریت به سرعت به سوی همان روابط نامشروع و روسپیگری های مشروع به پیش می رود و این برای نفس بشری آسانتر نیز هست، هرچند که به سوی انقراض نسل بشر می رود. 441. در چنین وضعیت بشری و بحران انهدام نسل بشر است که ما دست به یک تجدید نظر تاریخی و وجودی در همه عرصه ها و ارزش ها زده ایم که از غایت این ارزیابی ارزش ها، حیات عرفانی و عشق عرفانی را تنها راه نجات بشر از انهدام حتمی یافته ایم. 442. پس بیهوده نیست که در محور همه پژوهش‌ها و تألیفات ما دو مسئله قرار دارد: خانواده یعنی زناشویی و خدا یا مذهب، و این دو را امری واحد یافته ایم و اتفاقاً متوجه شدیم که در نزد خدا و کتاب و دینش نیز این دو امر یکی است، یعنی عشق جنسی و عشق الهی که زمین و آسمان عشق است. 443.
و خدای را شکر و سپاس که در این دوران انواع دردهای بیدرمان که بشر را به نابودی حتمی میکشاند، بنده را طبیب همه این امراض لاعلاج ساخته و شفای عاجل همه عذابهای عظیم را در این قلم قرار داده است و مرا بر همه اسرار نهان انسان آگاه ساخته و محرم اسرارش نموده است. 444. آدمی اگر بتواند حوادث و مسائل زندگی گذشته‌اش را بی توجیه و فریب به یاد آورد و ببیند، خداوند را به یاد می آورد و بلکه دیدار می کند. ولی اکثر آدم‌ها بین خود و گذشته خود یک پرده ظلمانی کشیده اند تا چیزی به یاد نیاورند. اکثر مردمان به یاد نمی آورند قرآن. 445. از میان همه نعمات و بینات و حوادث زندگانیم چیزی خلاقتر و مفیدتر و حیرت آورتر از ذکر وقایع گذشته ام ندیدم که در هر به یاد آوردنی کشفی جدید حاصل می شود و حال مرا هم دگرگون می کند و آینده ام را از نو می آفریند و خداوند را حاضرتر و ناظرتر و فاعلتر و مهربانتر می یابم. 446. سیر به یاد آوردن حوادث زندگی گذشتم همان سیر قرآنی تر شدن آن بوده است و هر بار که حادثی واحدی را به یاد می آورم حقیقت آن را قرآنی تر و الهی تر از قبل می یابم، چرا که اصل ذکر همان قرآن است و یاد کلام خدا با رسول خاتمش. 447. به قول نیچه، آدمی عمدن و آگاهانه حافظه خود را سانسور و تبدیل می کند و هرچه که می خواهد می نویسد و آنچه را که نمی خواهد پاک می کند. پس ارزش ذکر به یاد آوردن واقعیت اعمال و امیال و نیات گذشته است. این واقعیت همان گونه که بوده به تدریج موجب یاد خدا می شود و قرآنی می گردد و این است اصل و اساس واقعی ذکر در معنای قرآنیش. 448. در قرآن کریم آمده که ای رسول، عده‌ای از تو درباره علم وحی سؤال می کنند، به آنان بگو تا از اهل ذکر بپرسند. در اینجا آشکارا درک می کنیم که ماهیت وحی همان ذکر است و بلکه غایت ذکر یعنی به یاد آوردن خود به وحی یعنی کلام الله می انجامد و ما این حقیقت قرآنی را در زندگی خودمان و مجموعه آثارمان تدریجاً کشف نموده و ثابت کرده ایم. 449. در حقیقت باید گفت که اصلاً پدیده واژگون سازی و واژگون سالاری مفاهیم و ارزش‌ها در وجود انسان که منجر به واژگونی حیات و هستی آدمی می شود، یعنی آدم را کافر می کند، همین دستکاری تدریجی و تبدیل حافظه و وارونه سازی معنا و ماهیت اعمال و افکار گذشته است. مثلا آدمی در به یاد آوردن اعمال گذشته‌اش با یک آموزه شیطانی به تدریج همه زشتی‌ها و حماقت‌ها و مکرها و خیانت‌هایش را تبدیل به زیبایی‌ها، صداقت‌ها، شجاعت‌ها و ایثارگری‌هایش می‌کند. پس انسان به اراده خودش در ذهن خودش واژگون می شود، یعنی کافر می شود نسبت به آنچه که بوده است و این همان کبر و کذب و انکار انسان نسبت به خویشتن است و این همان دیوانه سازی خویش است و مصداق شیطنت و شیطان زدگی. از این منظر معنای صدق و عدل کلمات را در می یابیم. 450.
پس می‌بینیم که جریان گمراه کردن خیش و در تاریکی و ظلمت نگه داشتن خیش و فریب دادن خیش همان واقعه وارون ساختن گذشته خیش است. از این منظر بهتر میتوان ارزش نجات بخش ذکر و به یاد آوردن واقعیت زندگی خیش را دریافت و حقیقت این کلام خدا را که هر کس بخواهد خود راه هدایت یا ضلالت را برمیگزیند و چون برگزید آنگاه خداوند انتخابش را اجابت می کند. خداست که هر کسی را هدایت یا گمراه می سازد. 451 یکی از واژگون سازی های رایج در ترجمه و تفسیر قرآن این است که عموماً واژه ذکر را به عبرت معنا می کنند و این تبدیل آشکار آیات خداست. 452 و باید دانست جز انسان صاحب روحی از خدا یا امامش قدرت به یاد آوردن حقیقی و صادقانه خود و گذشته‌اش را ندارد و از این منظر بهتر میتوان ارزش نجات بخش راز دل گفتن مؤمنان را دریافت که چرا در این راز دل گفتن خداوند حاضر می شود و آن جمع را هدایت می کند و گاه چنین جمعی به لقاء الله می انجامد. اینک به وضوح رابطه مستقیم وحی و ذکر را شاهدیم و بلکه برتری ذکر را که تا دیدار با خدا می رساند. همانطور که در قرآن کریم شاهدیم که خداوند مکرراً این کتاب را کتاب ذکر می نامد، یعنی ذکر همان ماهیت وحی است، یعنی وحی از محصولات ذکر است، همانطور که حتی نماز برای رسیدن به مقام ذکر است که انسان خودش را به یاد آورد و در غایت این به یاد آوردن خود موفق به یاد خدا شود و بلکه دیدار با خدا. ای مؤمنان، بدانید که یاد خدا برتر از نماز است و نماز را برای رسیدن به ذکر برپا دارید و بدانید هر که خدای را به یاد آورد خداوند هم او را به یاد آورد و هر که خدای را از یاد ببرد خود را از یاد ببرد. قرآن کریم. 453 پس بدان آدمی در به یاد آوردن خود و حقایق گذشته زندگیش تدریجاً با خدا روبرو می شود و این است که علی علیه السلام معرفت نفس را برترین عبادت نامیده است. 454 و اما بنگر بسیاری از اهل نماز را که به قصد از یاد بردن خیش نماز می خوانند، پس با شیطان محشور می شوند و این صلات بر دوزخ است به قول قرآن. 455 به فضل الهی در مجموعه آثارمان مخصوصاً همین رساله بسیاری از واژه‌ها و مفاهیم کلیدی فرهنگ و دین و اسلام و قرآن و تشیع را از واژگون سالاری تاریخی بیرون آورده ایم و از تاریکی به قلمرو به نور کشانیده و صدق و عدلشان را برپا کرده ایم، مثل صلات، ذکر، تقوا، قرآن، ایمان، کفر، شرک، اخلاص، محبت، شقاوت، انسان، زمین، آسمان، نبوت، امامت، هدایت، ضلالت، دین، آخرت، قیامت، خود و خدا. و این است قیامت واژه‌ها و عدالت انسان. 456 پس بزرگترین و نجات بخشترین قلمرو به صدق و عدل واژه‌ها و ارزش‌ها و بلکه تنها وادی نجات و رستگاری همان ذکر است و فقط اهل ذکر و معرفت نفس به قرآن راه می‌یابد که نابترین ذکر هاست که ذکر محمدی است،
که عاشقانه ترین ذکر است. پس اگر مجموعه آثار ما را جز معرفت نفس و یادآوری آنچه که بشر کرده و بوده و هست نمیابید، عین حق است که یاد مکرر زندگی خودم در محور این ذکرها قرار دارد، چرا که به یادآورنده این حقایق کسی جز خود من نیست. 457. و باید دانست که تمام خودفریبی‌ها و واژگون سازی‌ها و واژگون سالاری‌های انسان در قلمرو روابط با سایر انسان‌ها رخ می‌دهد، یعنی در آن جایی که آیینه دارد، زیرا رویارویی هر فردی با دیگری عین روبرو شدنش با جنبه ای از وجود خیشتن است که شدیدترین این روابط و آیینه ها در ازدواج رخ می نماید که تمامیت وجود درگیر است، و این است که کاملترین خودشناس تاریخ یعنی پیامبر اسلام صلی الله می فرماید: ازدواج سنت من است و هر که از این سنت سرباز زند از من روی گردانیده است. یعنی از تمامیت خودش روی گردانیده است و از خدا روی گردانیده است، زیرا خدا ذات انسان است و البته در فاصله بین خود تا خدا 7 زمین و آسمان حائل است که آدمی در هزار لای این حجاب‌ها و موانع تباه و گم و گور می شود و همه واژگون سازی‌ها و خودفریبی‌های انسان در عرصه این فاصله ها و موانع و تباهی‌ها و گمشدگی هاست که انسان نمیخواهد با حقیقت این قلمرو روبرو شود و لذا بر خودش در این قلمرو چشم میپوشاند به واسطه وارونه سازی واقعیت این مرحله از راه، از خود تا خدا. 458. ولی در روبرو شدن با یکی از خودشناسان و اولیای واصل واقعه دیگری رخ می دهد و انسان به ناگاه الوهیت خود را می بیند، در حالی که در رابطه با همسر جز حیوانیت و شیطنت نمی بیند. 459. همسر آیینه شیطنت انسان است و امام هم آیینه الوهیت است، و این راز ادابت با همسر و ارادت با پیر است، و دیدار با پیر اگر پیر حق باشد عین دیدار با حق است و واقعه القا و دریافت روح است، و لذا در فرد منجر به احساس خودشیفتگی و کوس انالحق می شود. پس اگر این واقعه با اطاعت بیچون و چرا استمرار نیابد، این روح و ایمان در جامعه به غارت می رود در جریان تلاش برای سلطه روحی بر مردم، و پس از این غارت شدن فقط نفاق می ماند و فرد از اولیای شیطان می شود که راه خدا را بر مردم سد کند، در حالی که به خصومت خونین نسبت به پیر رسیده است و پیر را جادوگری فریبکار می‌خواند و این همان ابلیسیت است پس از انکار و عدم اطاعت از آدم صفی الله. 460. اطاعت از پیر موجب پیدایش ذکر شده و روح کارگاه خلق جدید می شود و کلمات و اسماء الله زنده و خلاق می گردند و صدق و عدل کلمات رخ می دهد و قیامت واژه ها که قیامت وجود است پدید می آید که غایت ذکر است. 461. روح دریافت شده از امام حی در جریان اطاعت از پیر قلمرو به ظهور قرآن می شود که ذکر مطلق است. در غیر این صورت قلمرو به ظهور ابلیس می شود که واژگون ساز مفاهیم و ارزش‌ها در ذهن انسان است. 462.
پس از دیدار با امام حی و عارف واصل یا سیر الله آغاز می شود و یا سیر شیطان، که اولی حاصل اطاعت است که انسان را به مقام ولایت حق می رساند و دومی حاصل تقلید است که انسان را به ولایت شیطان می رساند. 463. همانطور که در اطاعت و ارادت نسبت به پیامبر اسلام جریان امامت پدید آمد که قلمرو ظهور علوم قرآنی و عرفان حق بود، و در تقلید از رسول خدا هم جریان خلافت و سلطنت پدید آمد که قلمرو پیدایش واژگون سازی ارزش‌ها و معارف قرآنی بود. 464. اطاعت از منشأ روح قلمرو ذکر و قرآنی شدن روح است و تحول روح به عرفان و حکمت و علم الهی و قلم و بیان. همانطور که تکبر و انکار و تقلید از منشأ روح قلمرو استکباری شدن روح و واژگونی آن در انسان است. 465. اطاعت موجب خلاقیت روح می شود و خلق جدید انسان را بنا می نهد، در حالی که تقلید موجب بخل و ادابت و تخریب و انهدام می شود. 466. روح همانطور که قرآن کریم می فرماید امر خداست و امر خدا همان کتاب و اراده و علم اوست و فقط در جریان اطاعت از حکم خدا که از صاحب امر و روحش صادر می شود تأویل به کتاب و علم و فرقان و قرآن و عرفان می شود، و در جریان تقلید که برخاسته از اراده به قدرت و سلطنت است واژگون می شود و انسان را واژگون می سازد و در ظلمت و جهل مرکب ساقط می کند. 467. فرق مرید و مقلد فرق علی و عمرو و عاص است، فرق سلمان و معاویه است، فرق امام و شاه است، فرق ذکر و ورد است، فرق محبت و آدمخواری است، فرق نور و ظلمت است، فرق ایمان و کفر است، فرق خدا و شیطان است. 468. آدمی که به هر طریقی روحی از خدا را دریافته است اگر از حکم خدا اطاعت صادقانه نکند تبدیل به دیو استکبار و منت و ایثار به خود خدا می شود. این احساس استکبار ریشه در کبریایی روح خدا دارد که به لحاظی حق است، ولی این حق اگر تحت اطاعت و تربیت حق در نیاید ابلیس می شود. 469. آدمی در رابطه با هر مؤمن دیگری روحی دریافت می کند، به واسطه مشارکت در هر محفل انسی نیز روحی دریافت می کند و تا درک و دیدار با عارفی که روحی برتر می یابد. همه اینها مستلزم اطاعت بیشتر و کاملتر و صادقانه تر از احکام الهی است که انسان این احکام را یا از فطرت و عقل خود می داند و یا از کتاب خدا و مراجع شرعی و یا از زبان پیر طریقت و امام هدایت و نیز مجموعه اینها. 470. تحت شعاع نور حاصل از اطاعت از احکام الهی ذکر یعنی معرفت نفس حاصل می گردد و در بستر معرفت نفس است که روح تأویل به علم و عرفان حق می گردد که عامل خلاق کردن کلمات و اسماء الله در فطرت است و این شرح خلق جدید عرفانی است که همان تبدیل ماده وجود به نور علم و حکمت و معرفت است و این مصداق اجابت آن دعای معروف پیامبر اسلام است که پروردگارا مرا نور گردان.
471. و این را بدان که در جریان اطاعت و ذکر و معرفت این آسمان است که بر زمین وجود انسان نازل می شود و انسان را آسمانی می کند، یعنی این انسان نیست که به آسمان می رود. 472. ولی آنان که پس از دریافت روح به راه تقلید و استکبار و ریاست و خودشیفتگی می روند، تبدیل به موجودی خیال باف و هپروتی و برزخی می شوند که نه زمینی هستند و نه آسمانی، نه طبیعی هستند و نه روحانی، بلکه اشباحی ظلمانی و سرگردان هستند در احاطه اجنه و شیاطین که علی علیه السلام در جنگ نهروان چند هزار تن از این مالیخولیاییان را از دم تیغ گذراند که اکثرشان شیعیان مقلد و مستکبر بودند که علی علیه السلام را گمراه می دانستند و می خواستند ارشادش کنند. 473. در جریان اطاعت از صاحب امر و روحت وارد عرصه تعامل با روح خود می شوی و به تدریج با روحی که در تو القا شده آشنا می شوی و این تعامل و آشنایی سراسر منجر به علم و حکمت و معرفت می شود و بدین گونه این روح در تو می نشیند و تو در او قرار می گیری و روحانی می شوی. 474. ولی آنگاه که از امر ولی امرت سرپیچی می کنی در حالی که آن امر نیز به تو القا شده است، چاره ای جز تحریف و تبدیل و واژگونی آن امر نداری به یاری شیطان و نجواها و القاءات او، و این همان جریان واژگون سازی روح خیش است و یا تحویل دادن روح به شیطان. و بدین گونه است که انسان مؤمن و صاحب روحی به تسخیر شیطان در می آید و از اولیای شیطان می گردد و رهزن دل و دین مردمان. 475. عمل به امر و معارف امام عمل به امر روح خیش است و بدین گونه روح خود را فعال و خلاق ساختن است و نیز برقراری رابطه با روح خیش و آشنایی و دوستی با روح خیش به سوی اتحاد با روح خیش است. ولی عمل نکردن به امر و معارف امام عین انکار روح خیش است که به سوی بیگانگی با روح می رود تا آنجا که آدمی برای رهایی از روح خیش به معامله و فروش آن می پردازد. عهد خود با خداوند را مفروشید که کافر می شوید. قرآن. روح همان عهد و امانت خدا در نزد انسان است. 476. اطاعت از صاحب روح تنها راه صاحب روح شدن است و تنها راه خود شدن و بر جای خود نشستن است، یعنی عادل شدن، زیرا جایگاه الهی انسان روح اوست و انسان در اطاعت از صاحب روحش با روح خود آرام و قرار میگیرد و روح نیز در او قرار میگیرد و لب به سخن میگشاید و این سرآغاز ظهور و حیات نفس ناطقه است که این نطق همان ذکر است که بستر علم لدنی و حکمت الهی و قرآن است و در حقیقت این خود انسان است که با انسان سخن میگوید، زیرا قرآن تبیین امر و روح خداست و لذا انسان صاحب وجود که انسان صاحب روح است انسانی قرآنی است، یعنی قرآن ناطق است، همانطور که علی علیه السلام کامل ترین قرآن ناطق بود. و از عایشه پرسیدند که پیامبر چگونه بود، که پس از مکثی طولانی گفت قرآنی بود. 477. ظلم در حق محبت همان منحصر به فرد و قوم و قبیله کردن آن است،
و از آنجا که روح خدا در انسان همان محبت اوست که محمد صلی الله از کمالش برخوردار است، پس انحصار محبت عین انحصار روح است و انحصار خدا به خدا است. و از آنجا که آدمی به روح خدا و نور محبت است که احساس وجود نموده و در خود قرار گرفته و عادل می شود، پس انحصار محبت اصل و اساس همه مظالم بشری است و بزرگترین دشمن عدالت است که بزرگترین دشمن خدا هم هست. 478. پس همه را دوست داشتن و دوست داشتن را برای همه خواستن اساس نبرد با ظلم است و بزرگترین جهاد انسان در دین است که بزرگترین پیامبرش ابراهیم خلیل است که بانی امامت و عدالت و محبت برای همه است، نه فقط برای خاندان خویش، و زیستن بر آیین ابراهیم حنیف که ذات دین محمد است چیزی جز محبت را برای همه خواستن نیست، و این یعنی خدا و روح و انسانیت را برای همه خواستن، نه فقط برای خود و خاندان و نژاد خود. و این است که امام زمان در ظهور جهانیش که ظهور جهانی محبت و روح برای همگان است، دشمنی شقی‌تر از گروهی از بنی فاطمه ندارد که محبت و روح و خدا و امام را فقط برای نژاد خود می‌خواهند که سادات هستند. 479. پس بدان که همه فرقه ها و تفرقه ها و جنگ های مذهبی حاصل انحصاری کردن دین و روح و هدایت و شفاعت و محبت و انسانیت است و نهایتاً انحصاری کردن خود خدا، و این همان خودی کردن خداست که تبدیل خدا به ایده خدا و سپس به ابلیس است، و این منشأ همه مظالم تاریخی بشر در قلمرو مذاهب است. 480. و بدان که فقط عارفان حق بودند که امر هدایت و دین را از انحصارها خارج کرده اند که این اساس نبرد با مغز ستم است، و در این دوران ما احیایش کرده ایم که انحصار طلبان دینی و اسلامی و عرفانی را به فغان آورده است و اتهام التقاط از همین بابت و از جانب همین انحصارگران به ما نسبت داده شده است که چرا خدا، حقیقت، عشق، عرفان، اسلام، تشیع، معراج، امامت و لقاء الله را امری همگانی کرده ایم و کل بشریت را به این راه دعوت نموده و خط قرمزی نکشیده ایم و شروط تاریخی و نژادی و زبانی و فرقه‌ای و جنسی را از میان برداشته ایم. و خلاصه این که کل بشریت در محضر حق مخلوط و قاطی شده اند و این یعنی التقاط، و این است گناه نابخشودنی ما. 481. خدا مال همه است. حقیقت و معرفت و بهشت و سعادت متعلق به همه است و دین و هدایت و رستگاری و امامت از برای همه است در برای هر شرط و شروطی، و این است رحمت مطلقی محمدی بر جهانیان، و هر که بخواهد این رحمت را انحصاری کند خودش از این رحمت محروم شده و به واسطه اش واژگون می گردد. 482. نرین سازی عرفان، عربی سازی اسلام، هاشمی و فاطمی ساختن امر ولایت و امامت، تاریخی و افسانه سازی و موضعی کردن بینات و معجزات و نبوت‌ها،
فوق آسمانی کردن خدا و خلاصه ممنوع سازی اسرار و حکمتهای الهی و مهجور و مفقود و محبوس نمودن قرآن، کل جریان واژگون سازی ارزشها و کلمات و مقدسات و مذاهب الهی در تاریخ بشر بوده است و راز واژگون سالاری انسان مدرن و مخصوصاً مسلمانان و شیعیان جهان. 483 منی کردن حقی همان واقعه باطل ساختن آن است. انحصاری کردن ارزش و رحمت و نعمتی عین واقعه وارون سازی آن در خویشتن است و واژگون کردن خویش به واسطه آن انحصار. 484 هیچ حق و معنا و ارزشی در فرد محقق نمی شود و آن فرد از آن حق برخوردار نمی گردد الا در جریان مایی کردن و انفاقش. به مقام ابرار نمی رسید مگر اینکه از محبوب ترین چیزهایتان بگذرید. قرآن. بدان که ابرار همان آزادگان و بینیازان هستند که محل خیر و برکت برای دیگران می باشند و این است که ابرار را نیکوکاران هم می نامند که معنای ثانویه آن است. 485 چرا چنین است؟ زیرا همه مردمان از نفس واحده ای هستند و بلکه کل جهان هستی از نفس واحدی است. قرآن. و این واحد خداست. پس هر که بخواهد خود را از این وحدت وجود خارج کند از عالم وجود خارج کرده و در مهلکه نابودی افکنده است و این است راز واژگونی انسانهای خودپرست و نژاد پرست و انحصارگرا. 486 و مرگبارترین انحصارها انحصار معنویت و دین و عرفان است، چرا که هیچ معنا و روحی در کالبد فردی آدمی محبوس و محدود شدنی نیست. کسی که می‌خواهد معنا و حقیقت و ارزش دینی و عرفانی و علمی را محدود و منحصر به خود کند، مثل این است که هوا را دور خودش حبس کند که در این صورت خودش را دچار خفقان و مرگ می کند. در این معنا بمان. 487 اهل معنا و معرفت اگر برای دیگران نباشد برای خودش هم نمیتواند باشد و در خودش واژگون و ضد خودش می شود. اهل معنویت حق خودفروشی و خودپرستی ندارد. 488 پس بدان و بفهم که من شدن نابود شدن است و من نقطه عدمیت است و لذا ما همواره گفته ایم که من بزرگترین دروغ و منشأ همه دروغ‌های بشری است و منشأ عدم پرستی و ستم بشر است، در حالی که آدمی میپندارد که با من کردن حیات و هستیش میتواند به خودش وجود ذاتی و مطمئن ببخشد و به اثباتش برساند. مرتکب تلاشی وارونه می شود و مشغول انهدام و واژگونی خویش است و تبدیل به موجودی ظالم و مخرب و بخیل و شیطان صفت می شود. و این واقعه در قلمرو معنویت و دین و عرفان هزار چندان شدیدتر عمل می کند و این است که رسول اکرم صلی الله بخل علمای امتش را بزرگترین فساد و فتنه امت می خواند. چرا که علم و ایمان و عرفان محمدی سخی ترین و رحمانی ترین است، لذا غیر قابل تبدیل به منیت می باشد.
این است که در طول تاریخ گاه علمای بزرگی را شاهدیم که در کنار ظالمترین شاهان و خلفا بر علیه اولیای الهی به نبرد بر علیه حق می پردازند و دست به شقی ترین جنایات می زنند و در پس پرده شقی ترین اقدامات شاهان قرار دارند، مثل ماجرای محاکمه حلاج و عین القضات و از همه بدتر صدور فتواهای ارتداد و الحاد بر علیه ائمه اطهار علیه السلام. 489. امام یا انسان کامل، انسانی ملحق شده به نفس واحده بشری و بلکه کل جهان هستی است. پس انسانی کاملا جهانی و مایی است، انسانی که منیت خود را نابود کرده است، یعنی نابودی خود را در خود نابود کرده و موجود شده است و صاحب وجود. 490. اراده به خود یا من شدن، اراده به جدا و منفک شدن از کل عالم وجود و خاص عالم بشری به گمان وجود بخشیدن به خویش است، یعنی من کردن تن است و حاصلش محدود و محبوس شدن روح در تن است. 491. انسان به میزان من شدنش دچار احساس قحطی وجود و لذا بخل و عداوت با دیگران می شود و به همین میزان چاپلوس می گردد. 492. و باید دانست که مقام تفرید و تجرید و توحید نفس مقام امهای منیت و الحاق به نفس واحده جهان، یعنی خداوند است که درک احدیت جهانی خیش در عالم و آدمیان است که عین درک ذات احدی حق در روح جهان هستی می باشد. 493. به همراه بینات و کتابها بر تو ذکر را نازل کردیم تا آنچه را که بر مردم نازل شده بیان کنی تا شاید تفکر کنند. سوره نحل. مخاطب این آیه فقط رسول خاتم نیست، بلکه همه مؤمنان و علمای امتش که وارثان او هستند نیز می باشند و این بینات جملگی پدیده های پنهان و آشکار بیانگر حقایق هستند و اصلا لغت بینه به معنای بیانگر است، منتها بیانی قلبی و فطری و الهی است که جای هیچ تردیدی باقی نمی گذارد. همانطور که قرآن کریم می فرماید خداوند به واسطه بینات مؤمنان را هدایت می کند، منتها این بیان فقط هم صورت کلامی ندارد بلکه شهودی هم هست، همانطور که کلمه بینه و بیان و مبین به معنای آشکار کردن نیز می باشد. و اما کتاب هایی که به همراه بینات در آیه مذکور آمده است مسلماً کتاب قرآن نیست، زیرا از لفظ زبور استفاده شده است که جز کتاب‌های حکمت و عرفان نیستند که نزولات الهی محسوب می‌شوند و به مثابه بیان بینات هستند. همانطور که مثلا ابن عربی بسیاری از تألیفاتش را نزولات الهی مینامد و بنده نیز برخی از آثارم را چنین معرفی کردم که همه اینها جمعاً مولد ذکر هستند که احوالات و افعال و حوادث و سرنوشت افراد و گروه‌های بشری را بر حقایق الهی تبیین می کنند و این همان چیزی است که ما آن را رسالت عرفانی نامیده ایم که خلأ ختم نبوت و غیبت امام زمان را در امر هدایت جبران می کنند. 494. هر یک از بینات الهی چون بر فردی آشکار می شود، آن فرد را
از خود بی خود می کند و در حقیقت در آن لحظات همانطور که خداوند در کتابش فرموده نگاه خود را به انسان می بخشد. پس آدمی از چشم اوست که نشانه ای از او را می بیند و سپس به خود آورده می شود و در عرصه به خود آیی بارها و بارها آن نزول الهی را به یاد می آورد و این همان ذکر است که متعاقب بینات حاصل می شود و در هر به یاد آوردنی جلوه‌ای جمالی و جلالی و کمالی از آن واقعه دریافت می گردد و بیان می شود که این بیان نیز از قلم الهی است یا از قلم نون. 495. و او هر لحظه در جایگاهی است. قرآن. و این جایگاه های تجلی حق بر اهل شهود است و هر جایگاهی نیز مصدر یکی از اسمای الهی در بی نهایت جلوه است و درجات. این است که انسان اهل شهود هیچ تجلی از خداوند را دوبار نخواهد دید و فاصله بین دو دیدار سراسر فراغ است و ذکر و رسالت تبیین برای خلق و اوست که ذکر را نازل می کند و آن را حفظ می فرماید. قرآن. 496. و اما یکی از بزرگترین آفتهای نزولات آسمانی اعم از بینات و کتاب و ذکر این است که شیطان نیز القا می کند، همانطور که در قرآن کریم مذکور است. یعنی شیطان نیز از طریق نجوا القاء خودش را دارد تا حقایق الهی را در انسان وارونه سازد که این مسئله حتی در تلاوت قرآن و ادعیه و اقامه صلات نیز حضور دارد و این خود خداوند و یا یکی از ائمه معصومین و یا عارف واصلی است که آدمی را از این نجوا و القاءات شیطانی مسون می دارد. 497. و این را نیز بدان که هر یک از مشاهدات تجلیات حق تعالی به حمایت و تحت شعاع نور ولایت یکی از اولیای معصوم است که مقدور می شود که البته تحت شعاع نور ولایت امام حی می باشد، یعنی امام زمان. و اگر آن مشاهده جمال اعلای پروردگار به صورت خیشتن در آن کسوف بزرگ متعاقب نزول ماه رخ نمود به معنای نزول روح امام زمان بود از عرش ماه، سوگند به ماه و خورشید چون جمع آیند که این واقعی بس بزرگ است که انسان در آن لحظه هیچ راه گریزی جز پروردگارش ندارد، چرا که آن قرارگاه اوست و انسان خودش را می بیند. سوره قیامت. 498. و بدان که آخر الزمان عرصه نزول بینات پیاپی است که حقایق نجات بخش این بینات جز به یاری عارفی واصل و تبیین الهی او قابل دریافتی هدایت بخش نیست، زیرا شیاطین انس و جن این نزولات را در انسان واژگونه می کنند. 499. و هرگز مپندار که به انگیزه ماجراجویی های متافیزیکی و بازی های عرفانی و تلقینات روانی از آن نوعی که امروزه در بازار شاهدیم هیچ حقیقتی حاصل آید الا ابتلای به اجنه و شیاطین و خناسان که امروزه هزاران نفر را دیوانه این بازی ها میابی که حداقل عقل و دین را نیز باختند، همچون پیروان مکتب اکنکار، عرفان حلقه، کاستاندا، اوشو و امثالهم. 500. بینات و هدایت الهی فقط به سوی کسانی می آید که به قول قرآن کریم
ایمان آورده و تقوا پیشه نموده اند و استقامت ورزیده اند و برای خدا هجرت کرده اند و از محبوب ترین چیزهایشان گذشتند، به جستجوی لقای الهی بودند و در آیات الهی و در نفس خود تفکر نمودند و هر که نصیحتشان نمود سجده کردند، تا آنکه خداوند بر آنان منت نهاده و از نزد خودش رسول یا شاهد یا امام و یا روحی را به سویشان فرستاده تا هدایت شوند. قرآن کریم. 501. قرآن کریم به وضوح به ما می آموزد که راه خدا را از آیات و نشانه های آشکارش در زندگی جستجو کنیم، یعنی حقیقت را در عین واقعیت بجوییم. برای همین است که کتاب قرآن به راستی یک کتاب کاملا طبیعی است و فلسفه طبیعیات است و این است که کسانی که حقایق زندگی را در عالم غیب و امور ماورای طبیعی و تفسیر خواب و خیال و علوم غریب جستجو می کنند، جمله به دام اجنه و شیاطین می افتند، زیرا حقیقتاً در جستجوی هیچ حقی نیستند، بلکه می‌خواهند با به خدمت گرفتن قدرت‌های متافیزیکی به سلطه‌های مادی و نفسانی خود برسند و لذا همه کسانی که به دام این عرفان‌های شیطانی افتاده اند به جزای نیات پلید خود رسیدند. پس بدان که امکان ندارد خداوند بگذارد کسی در جستجوی او به دام شیادان و شیاطین بیفتد، زیرا او بسیار مهربان و عادل است. 502. آن کس که حقیقت را در واقعیت جستجو می کند، آسمان را بر زمین می یابد و متافیزیک را در فیزیک، تا آنجا که به قول ابن عربی منزه است خدایی که عین موجودات است. 503. یکی از بزرگترین برکات ذکر الهی در آثار این جانبین است که نابترین و عالیترین معارف توحیدی و اسرار عرفانی در الفبای اصول اعتقادی و احکام و باورهای شرعی عامه مردم آشکار شده است و لذا عرف و شرع عین عرفان و حقیقت گشتند و این به معنای ظهور یگانگی ماده و معنای دین است و ظاهر و باطن مذهب. ما ذکر را به همراه بینات و کتابها بر تو نازل کردیم تا حقیقت آنچه که بر مردم نازل شده را بیان کنی. سوره نحل. شاید هیچ یک از آیات قرآنی همچون این آیه بیانگر رسالت عرفانی این جانب به طور خاص و منحصر به فرد نباشد، زیرا پس از صدر اسلام هرگز کتابی تألیف نشده که حقایق زندگی مردمان برای مردمان، یعنی به زبان مردمان، تبیین شده باشد. مثلا کدام یک از آثار عالمان، حکیمان و عارفان تاریخ اسلام تبیین حقایق زندگی مردمان به زبان مردمان است، جز احادیث و روایات منسوب به پیامبر اسلام و ائمه هدی که بسیاری از آنان جعل و تحریف و انکار شده است و امروزه دیگر در دسترس مسلمین نیست الا برخی از این روایات را که ما در آثارمان بیان و شرح نموده ایم. 504. همانطور که در همه مذاهب الهی وعده داده شده است که بالاخره در پایان تاریخ همه وعده های الهی به انبیا و اولیایش در طول تاریخ بر روی زمین محقق خواهد شد و مستضعفترین مؤمنین و صالحان وارث زمین خواهند شد.
تحقق چنین وعده ای جز با قیامت واژه‌ها و ارزش‌ها که قیامت تاریخ ظلمانی بشر است ممکن نخواهد شد و مجموعه آثار ما که تماماً اثبات و تصدیق همه مذاهب الهی است برپا کننده این وعده خدا می باشد که همان وقوع حکومت واحد منجی عالم بشریت است که حکومت محبت و عصمت و معرفت است و همان ظهور جنات نعیم پروردگار است که کمترین شباهتی به این تمدن موجود ندارد، نه به ظاهر و نه به باطن. یعنی تمدنی سوپر تکنولوژیکی نخواهد بود و بلکه این تمدن الهی بر خرابات تمدن تکنولوژیکی بنا خواهد شد که جلوه‌ای از این تمدن موعود را در دوره‌ای کوتاه در زادگاه هم دازگار دیدم و تجربه کردم. 505 و بدان که این صورت موجود و محسوس از حیات و هستی آدمی و طبیعت فقط برگی از کتاب خلقت است که هزاران حیات و هستی و طبیعت دیگر و برتر پیش روی است که بشر مادی و ظلمت زده هیچ تصوری از آن ندارد و بدان که همه جهانهای دیگر و آسمانهای برتر و انسانهای کاملتر و طبقات جنت و فردوس و رضوان همگی از بطن و متن همین انسان و جهان زاییده و آفریده می شود که این انسانها و جهانهای برتر به مجاهدت و عشق عرفانی انبیا و اولیا و عرفا ممکن شده است، همانطور که علی علیه السلام می فرماید جهانی آفریدم 70,000 بار برتر از جهان موجود و این است راز فتبارک الله احسن الخالقین. یعنی پس خداوند افزون آمد از آفرینش بهترین